که همه دخترها مثل خود من همیشه درس بخونم، من همیشه جایگاه موفقی داشته باشم. همیشه از پدر مادرم خواهش میکنم که دخترها خود به مدارس مکاتب رای کنم تا همیشه موفق بشم، کامیاب باشم. من خیلی افتخار میکنم که به چیز رسیدم و زیاد زحمت کشیدم که تا به این جایگاه رسیدم. مادر پیاران مگر حق بدن که طفلان بیایم به مکاتب و مدارس درس بخونن تا به این جایگاه برسن. Allah has chosen people, a special group of people. He said, sallallahu alayhi wasallam, those chosen people, this special group of people, he said, they are the people of the Quran, those who memorize the Quran, those who frequently recite the Quran, those who study the Quran, those who teach the Quran are the chosen people of Allah.